روز 8 سپتامبر زنان افغان بار دیگر در شهر کابل اعتراض دایر نموده ابراز داشتند که حق تعلیم، شغل و آزادی آنها نادیده گرفته می شود. صرف نظر از تعقیب گردهمایی‌های پیشتر 8 سپتامبر، اعتراضگران به ضرورت تخصیص جایهای کاری برای زنان در حکومت طالبان اشاره کردند. همچنان جمع آمدگان طالبان را با وعده خلافی در مسئله تشکیل حکومت فراگیر متهم کردند. در اعتراض ناراحتی از دخالت پاکستان با امور افغانستان تاکید شد. در شهر شمال و شرقی قندوز باشد، گردهمایی به طرفداری از حکم طالبان برگزار شد. در این گردهمایی نیز زنان اکثریت را تشکیل می‌دادند. آنها با شعار الله اکبر از حکومت طالبان پشتیبانی کردند. بسیاری از افغانها از طالبان خوف دارند، ولی اشتراک کنندگان گردهمایی قندوز باور داشتند که در دوره حکمرانی طالبان بمباران شهر و دهات و فساد کاهش می‌یابد.